به نام خداوند بخشنده و مهربان و بعد السلام علیکم دوستان عزیز و ارجمند. امروز روز دانش است. پس بیایید درباره دانش و خوانش، درباره تحصیل علم و معرفت صحبت نماییم. هرگاه سخن درباره علم و دانش و درباره تحصیل رود، به اختیار اولین پیام خداوند بر اهل زمین، اولین کلمه وحی قرآنی به یاد می آید. دوستان عزیز، خواندن این کار اختیاری نیست که انسان اگر بخواهد بخواند و اگر نخواهد نه. اگر در جای کارش یا ساحه فعالیتش ضرورت پیش آید کتاب به دست گیرد و اگر این ضرورت پیش نآید نه چنین نیست. خواندن می باید جزئی جدا نشونده از حیات ما باشد. خواندن می باید وظیفه همه روزه انسان باشد. وقتا خداوند عزوجل خواست وحی خود را برای اهل زمین افتتاح بخشد و پیامی نخستینش را بر پیامبر صلی الله علیه و سلم نازل نماید، به ایشان نگفت اقیم الصلاة، نماز را برپا دار، و یا نگفت واعبد ربک، پروردگارت را عبادت کن، و یا قم فانذر، نگفت بخیز مردم را به سوی خدا فراخوان. این امرها نکرد، بله این امرهایی است که در قرآن موجودند، نازل شدند، به تدریج بعدا نازل شدند، اما در نخستین امر، در نخستین کلمه افتتاحی وحی خداوند بر فرستادهش گفت اقرأ، بخوان. جای عجبش اینجاست که این نفری که سفارش می شود بخواند خطشناس نیست، تا امروز کتاب به دست نگرفته، حرف نمی شناسد و این جامعه‌ای که این امر به آنها نازل می شود جامعه اهل علم و دانش نیستند. اما صرف نظر که این مخاطب خوانده می تواند یا نه و این جامعه به علم و دانش چه اندازه علاقمندی دارند و یا نه، نخستین امر الهی امر به خواندن می شود. در قرآن عظیم الشأن 77439 کلمه است که کلمه بخوان یکی از این هزارهاست. در این کتاب جلیل القدر صدها امر الهی بر اهل عالم است که امر بر خواندن یکی از این امرهاست. اما قابل توجهش این است که از میان این ده ها هزار کلمه بخوان انتخاب می شود تا وحی با آن آغاز یابد و امر به خواندن از میان این همه امرهای مهم انتخاب می شود که امر نخستین الهی باشد. وقتا خداوند وحی خود را با چنین امر آغاز بخشیده، دلالت بر این می کند که خواندن ضرورترین و بزرگترین و مهمترین وظیفه انسان است. انسان توسط خواندن به خداوندش آشنا می گردد. انسان توسط خواندن طرز پرستش این خدا را می آموزد. انسان توسط خواندن زمین را آباد می کند. انسان به واسطه خواندن به اهل عالم نفع می رساند. انسان به واسطه خواندن به رستگاری، به سعادت، به سرفرازی دنیا و آخرت می رسد. هر خیر و نیکی چه در دنیا و چه در آخرت ثمره علم و دانش سودمند است و هر شر و بدی و بدبختی نتیجه جهل و نادانی است. علم و تحصیل علم در منظور قرآن قربت است، عبادت است. در راه علم رفتن در راه جنت قدم نهادن است. چیزی دیگری که بر بزرگی و عظمت و فضیلت علم دلالت می کند قصه حضرت آدم علیه السلام با فرشتگان است. آنگاه که خداوند ملائک را امر کرد که به خاطر احترام نزد آدم سجده کنند و خداوند خواست امتیازی که آدم علیه السلام دارد پیش ملائک اظهار نماید و آن را اثبات کند. آن امتیاز عبارت از دانش داشتن حضرت آدم بود. قال انبئونی باسماء هؤلاء ان کنتم صادقین. و ملائک گفت برای من نام اشیا را نامبر کنید. ملائک گفتند قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا. پروردگارا به جز آن دانشی که به ما روزی نموده ای ما چیزی دیگر نمیدانیم، یعنی این دانش نزد ما نیست. آنگاه خداوند عزوجل به آدم علیه السلام گفت قال یا آدم انبئهم باسمائهم. ای آدم ملائکه ها را به نام اشیا با خبر بساز. خداوند عزوجل امتیاز و فضیلت و برتری آدم علیه السلام را به چیزی دیگر اثبات نکرد، بلکه به دانشی که نزد حضرت آدم بود، به دانشی که خداوند عزوجل به او عطا نموده بود. در این مسابقه نخستین که میان آدم علیه السلام و فرشتگان برپا کرده شد مسابقه دانش، مسابقه علمی بود
که آدم علیه السلام پیروز شد و ملائک به فضل او و بزرگی او دست برداشتند و احترام قائل گشتند. در فضیلت تحصیل علم و دانش احادیث زیادی از پیامبر صلی الله علیه و سلم به ما رسیده است و روایت شده. از جمله حدیثی که امام ابن ماجه از انس بن مالک روایت کردند که فرستاده خدا درود خداوند بر ایشان باد فرمودند: طلب العلم فریضة علی کل مسلم. طلب نمودن علم بر هر فرد مسلمان فرض است. این حدیث را عدد زیادی از محدثان حسن گفتند و امام سیوطی در شرح این حدیث رساله تألیف کردند که به چاپ رسیده است. یعنی فرض عملی که خداوند آن را حتمی کرده، عملی که ترک آن گناه محسوب است. یعنی مقام علم در دین مبین اینجاست که طلب آن، تحصیل آن فرض است. فقیهان اسلام فرض را دو تقسیم میکنند: فرض عینی یعنی فریضه های شخصی و فرض های کفایی یعنی فریضه های جمعی. فرض های عینی یعنی فرض هایی که هر فرد باید آن را خودش انجام دهد، کسی دیگر از جای او نمیتواند آن را انجام دهد. تنها آنگاه از عهده‌اش خالی می شود که آن را خود انجام دهد، مثل ادای نماز، پرداخت کردن زکات، داشتن روزه، کسب مال حلال، نکویی بر پدر و مادر. فریضه های شخصی هر کسند. اینچنین فریضه های کفایی هست که یک عدد مردم، عدد کافی مردم اگر آن را انجام دهند از عهده دیگران ساقط می گردد. مثل نماز جنازه، یک عددی اگر نماز جنازه گذارند از عهده دیگر مردم، بقیه مردم ساقط می گردد. تحصیل علم و دانش نیز زیر این دو نوع فرض داخل است. یک نوع علم های هست که دانش های هست می باید انسان فرا گیرد، فرض است که آن را آموزد، هیچ علاج ندارد ترک تحصیل آن کند. و علم های هست که فرض کفایی هستند، اگر یک عددی کافی متخصصان آن ساحه شوند، کاردانان آن مجال و میدان شوند، از عهده دیگران ساقط می گردد. علم هایی که آموختنش فریضه شخصی هر نفر است، احکام حلال و حرام، احکام عبادت، چگونه نماز گزاریدن، چگونه وضو گرفتن، چگونه روزه داشتن، و اگر به تجارت مشغول است احکام تجارت، احکام خرید و فروش، کدام نوع تجارت حلال است که اجازت دارد بکند و کدام نوع تجارت حرام است که میباید از آن دور باشد، و اگر میخواهد ازدواج کند احکام خانه‌داری، حقوق زن و شوهری، مسائل نکاح و طلاق را باید آموزد و داند. این فریضه های هر فرد مسلمان است که اگر دانش این را ترک کند گناهکار محسوب می شود. و دانش های دیگر که آموختنش فرض کفایی است فراتر از این، یعنی متخصص شدن در تفسیر و حدیث و در فقه و در دیگر علوم اسلامی که فراتر رفتن به عمق آن رسیدن، این فرض کفایی است. یک عدد اگر خواند و آموزد کفایه است، نیاز جامعه را می توانند برآورده کنند، حلال و حرام را می توانند به مردم بیاموزند. این چنین علم هایی که پیشرفت جامعه، آبادی کشور و آبادی دولت و ملت وابسته آن است، این چنین تحصیل آن فرض کفایه است. فرض الهی است که مردم علم طب آموزند، علمی کیمیا آموزند، علمی سیاست شناسی، علمی روانشناسی، علمی کیهان شناسی. همه علم هایی که جامعه به آن نیاز دارد از نگاه دین اسلام آموختنش فرض است. اگر یک عدد کافی متخصص شوند همه از زیر سؤال خدا و عقاب خدا در امانند، اما اگر همگی این ساحه ها را ترک کنند نزد خداوند گناهکار محسوب می شوند. جا دارد اینجا قید کرده شود که آن اندیشه‌ای که گاه صدا می دهد و متاسفانه تا حال خریدارانی دارد، اندیشه‌ای که میگوید دین با علم در تضاد و تناقض است، دین مانع پیشرفت میگردد، مانع ترقی و اختراع میگردد. هر کی با قرآن و احادیث، با سرچشمه های این دین و هر کی از حالنامه عالمان، فقیهان و مفسران و عموما دانشمندان این دین اگر آگاه گردد، برایش واضح میگردد که این چنین اندیشه ها به جز خرافات بافته، خیال های بی اساس چیزی بیش نیستند. دینی که نخستین پیامش بخوان است، دینی که تحصیل علم را فرض گفته است،
دینی که در راه علم قدم نهادن را برابر با در راه بهشت قدم گذاشتن خوانده است، مگر امکان دارد که با علم در تضاد و تناقض باشد، با علم و با اختراع دشمنی داشته باشد؟ هیچ امکان ندارد. بله، این اندیشه راست می آید اگر به دینهای تحریف شده نسبت داده شود، دینهایی که نمایندگانی بر دروغ آن با عالمان و با اختراعگران عداوت و دشمنی داشتند، آنها را به دار آویختند و حتی زنده به آتش انداختند. چرا؟ چون که آن نمایندگانی بر دروغ از حساب خیال و افسانه و خرافات به جاه و جلال و منصبها رسیده بودند و هر حقیقت علمی منصب و مقام آنها را تهدید میکرد و وجود عالم در جامعه معنای نابودی آنها را داشت. بنابراین به هر عالم، هر اختراعگر عداوت و دشمنی میکردند و از نام دین آنها را نابود هم کردند. هیچ امکان ندارد چون این اندیشه را به دینی نسبت داده شود که نخستین امر آن امر به خواندن است و در دومین سوره آن به قلم، به ادات خواندن و نوشتن قسم یاد شده و سراسر در قرآن آیه های زیاد در فضیلت علم و در بیان مقام بلند دانشمندان است و حالنامه علمای این دین را اگر نظر نماییم، مفسران ریاضیدان بودند و فقیهان در طب و کیمیا کتاب تألیف می کردند، میان هیچ گونه علم جدایی نمی انداختند و طلب هر یکی را عبادت و فریضه می دانستند. به امید فهم درست دینی و به امید رسیدن به قله های بلند دانش، خدا یارتان.